दोस्ता सलाम अलैकुम. शायद आखिरना सलामी साली 2024 مباشرة خدمت شما و صبح قد یک تاریخ نو سال نو زندگی را باز کوشش منیم که پیش ببریم انشاءالله. تبدیلی ها منش بیریم، خوبی ها منش باشه. سال 2024 قد تمام ارمغان ها، خوشی ها، تباهی ها، خرابی ها درو از بین موره. چند گنته مخصوص منده گو نزدیکای 3 گنته 3 ساعت دیگر منده که این سال خلاص شنم. سن زندگی خود خوره که ما توق من زندگی از راه هیچ تبدیلی منشی نمده. پتکا قدره، منافقت قدره، من تو را عجی بگویم تو مرا ملا بگو. یک معمولی ریزا کار مشه خدا نجات بده که لشکر دسته گل را گرفته در خانه جناب فلانی صاحب رسید. یک قصد یک دیگه خوره دروغ کردنی تعریف منی، یک قصد الفاظی کتا در تعریف یک دیگه خمگی که در دان مجای نمشه. پری روز جرگه بود از طرف جماعت اسلامی، چونکه سردار صاحب نبود و جرگه یک تشکیلات قبایلیه دیگه نه، از این خاطر جریان قبایلی، از این خاطر مرا مجبور کلو گفت که تو سردار کوئی کو سردار نبود دیگه، اونا خاندانی سردار دیگه که سردار شدن نمیتونه. خب مجبورا ما رفتم در زندگی. خو اولین دفعه مولانا شیرانی صاحب را از نزدیک بسیار کم فاصله بود، شاید 7-8 گز فاصله بود که سخنرانی کرد، گپ زد. این تعالیم را روی بروی ما وش نکردم تبالی دمی زندگی خودمی موی مسافت شده. از نزدیک این تعالیم را ما ندیده بودم، گوش نکرده بودم. البته سید کاظم شریعت مدار، آیت الله سید کاظم شریعت مدار سه شاوده حرم امام رضا سخنرانی کرد نیم ساعت. او قدر دور بود، او هم بسیار کلان عالم بود. مولانا شیرانی مگفت تغییر چرا نمایم؟ نتیجه را همیشه سیل که نتیجه کی بدلی نمیشه، یک نتیجه ہے. علت شیعیه کی کردار تغییر نمونه درو. نتیجه مستقیم در کردار تعلق داره. کردار کو بدلی که نتیجه بدلی میشه. ما امیدوارم انشاءالله سال 2025 قدر مغان های بسیار زیاد، قد سوغات های بسیار زیاد، قد خوشی های بسیار کلو، قد نجات از بردگی، قد نجات از زیر ظلم، قد نجات از وابستگی، قد نجات از بیعقلی، قد نجات از تقلید کورکورانه. ای سال را ما استقبال منی و زندگی خود ای سال بسیار پیش مبری. در پالوی شکردخت جعفری دخترها یا بچهای دیگرم توقع منم که استشنه و انشاءالله مو مردم هم سری پای خسته میشی، مو مردم هم از این بدبختی ها خود خوره بور منی. امیدوارم که تعلیم مو در درد مردم مو بخوره. امیدوارم که کمایی های مو در درد جامعه مو بخوره. امیدوارم که تنها برای خود خو فکر نکنیم، برای جامعه خو هم فکر کنیم و جامعه خو را قصد بلند ببریم که مجبور شنیم برای جامعه جهانی، برای همسایگان خوب از برای جامعه جهانی هم فکر کنیم. یک سالی پر از خوشی را برای تمام شما توقع منم و باز تکرار منم
گوی مولانا شیرانی را که اگر کردار تبدیل نشد نتیجه تبدیل نمیشه. اگر بخواهی در یگو جای برسی باید از خود خبرو برشی. مودم دم جال خودی در جال شخص خود خوب قیدی. اگر میخوایی یگو جای برسی از خود خوب برشنی باید. ما یک ادنا نفرم تورای خالی گفتم ما خود خود قابل ازی نمیدم که شما رو پیغام بدم. سال نو را برایشم باز سال پر از خوشی، سال آزادی، سال نجات، سال نیکبختی آرزو منم. سلامت باشین.